سلطان قلبم. کی ترتیب این کارو داده؟ کی پشت این توته است؟ خیلی زود پیداش کنید که دنیا رو واسش زندون کنم. نامیک پاشا، تو این مسئله تو شخصا مسئولی. اگه به نتیجه نرسی باید جواب پس بدی. چشم قربان. وزیرم، کشتی‌های تجاری که از مصر به سمت سلانارد می‌بردن مقصدشون رو به استانبول تغییر بدن. اطاعت سرورم، ولی تا کشتی‌ها بیان خیلی دیر میشه. خودتون بهتر میدونین نانوایا تعطیل شدن، مردمم گشنه موندن. آقا ظاهر، تو انبار قصر چقدر آرد و حبوبات موجوده؟ اعلام کن. سرورم، تو قصر به اندازه 2500 تا سرباز و... آقا ظاهر، هرچی پرسیدم فقط اونو جواب بده. سرورم، انبار قصر میتونه 6 ماه غذا و آذوقه مردم رو تأمین بکنه. خیلی عالیه. همش امشب پخش بشه. سرورم، تو این اوضاع و احوال اهالی قصر چی بخوره؟ فکر کردن به این موضوع وظیفه توی آقا خلید. سرورم، منظورم این بود که این مشکل یه پای تخت به این بزرگی رو حل میکنه. درسته آقا خلید، آذوقه قصر کافی نیست. انبارهای پاشاها، همه منصوبات متعلق به خاندان و حتی انبار ویلای سلطان اسما، همه مواد غذاییشون جمع میشه و امشب بین نونوایی ها تقسیم میشه. سرورم، لزومی به این همه هست؟ وقتی اینجوری خوابه و یه عده ناغافل میان و نون مردم رو میدزدن، تو میگی چه لزومی داره؟ معلومه که چه لزومی داره. حق با شما سرورم. دستور را تمام، بدون هیچ کم و کاستی انجام میدی. پادشاه بزرگمون برای مرهم شدن به درد مردم هر چقدر آذوقه و مواد غذایی تو قصر و ویلاها بوده به نانوایی ها میدن. خائن‌هایی که به نون مردم دستمرد زدن خیلی زود پیدا شده و برای عبرت مردم در ملأ عام مجازات میشه. زنده باد پادشاه! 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 چطور این به ذهن خودم نرسید؟ دادن آذوقه قصب به مردم فقط به ذهن محمود میرسه. تازه با دستای خودم مواد غذایی و آردو به مردم میدم که گشنه نمونن و آشوب نکنن. الکی نگران هستید سلطانم. با آردی که از قصر و ویلاها جمع شده این پایتخت بزرگ چقدر میتونه دوام بیاره؟ البته چند روز دیگه اونم تموم میشه و اون موقع میخواین چی کار کنید؟ چطوری میخواین مانع آشوب مردم بشید؟ خب اون کشتیایی که از مصر دارن میان چی؟ سلطانم، این مردم بی صبرن و اونام تا چند هفته بعد نمیتونن بیان. ما بازم باید تدبیرات لازم رو انجام بدیم. حالا که کاندید بزرگترین مقام هستم پس حق اشتباه ندارم. تو از همه سلطانا بهتر میشی اسما. من اصلا شک ندارم. سلطانم، از کی اسما؟ مهم نیست والدم، نگران نباشید.
سلام علیکم. سلام آقا موسی، خیلی خیلی خوش اومدین. کی این همه آرد یه جا خریده؟ بگو ببینم. این چه سوالی آقا موسی؟ مگه پادشاه آردها رو نخرید؟ خب کی بودن این آدم ها؟ میشناسیشون؟ اگه میشناختم میگفتم آقا موسی، تا حالا ندیده بودمشون. هیچ کنجکاو نشدی؟ هیچ سوالی هم نکردی که این همه آرد میخوان چیکار؟ پاشم، وقتی بگن دستور پادشاه آبهای جاری نیستن، منم فکر کردم برای قصد میخوان، ولی بعدن فهمیدم از همه عمده فروشا آردها رو خریدن. خوبه، خسته نباشی. نه برادر، هیچ کس هیچی نمیدونه. یعنی آدم هیچ شکی نمیکنه که اینا آدمای پادشاه نیستن؟ حتما متوجه نشده. وایسا موسی آقا، منو نشناختین ها؟ اون حلقه ای فروختم بهتون دیگه. پادشاه هم تشریف داشتم. شناختمت بچه. اینجا چی کار میکنی؟ داشتیم با عمده فروش حرف میزدین، شنیدم یکی از اونایی که دنبالش میکردین و من دیدم. واقعا؟ بیشتر بگو. تو هم از بس بیرون از مملکت موندی، رسم و رسوم ما رو یادت رفته. نامیک پاشا. ممنون آقا. اونی که دیدم هم قد شما بود، بعدم ذره بزرگتر بود. یالا بجابید. وقتی راه میرفت یه پاشو میکشید، لنگ میزد. اسمشو اینا رو نشنیدی؟ نه نشنیدم، ولی رو مش دستش نقشه کشیده بود اینجوری، یعنی یه جوری که به طرف وصل میشه، مثل قلاب. بله از همونا. عالیه، این اطلاعات به دردمون میخوره. خالکو بیا رو طلم به چی انجام میده؟ یه پاشم میلنگید. پس ما این آدمو پیدا میکنیم موسی. آفرین بچه. به پادشاه سلام برسونی. به روی چشمم پاشم. آقا فتا، پادشاه آردای قصر رو به نونوایی پخش کرده. مردم همه جا همین حرف رو میزنن. شنیدی؟ شنیدم ولی نگران نیستم. میدونم که اون آذوقه ها 2 روزه تموم میشن. اینجوری فکر میکنی آقا؟ همینطور نگاه کن. همه ی پایتخت به نونوایی حمله کردن. صبر کن ببین، چند روز بیشتر طول نمیکشه. نون که هیچی، واسه یوفگاردم پیدا نمیکنه. عالیه. آقا میگم که حالا که چشمی رومون نیست، از اینجا 2 کیسه آرد ما ورداریم ببریم بفروشیم حال کنیم. خرید روش هم خبردار نمیشه. چی میگی؟ اگه این کارو بکنی یه حال خوب اساسی بهت میدم. نگاه کن رف، از این آردا نه 1 کیسه، یه ذره هم کم بشه من میدونم با تو پیدات میکنم و بعدم میکشمت. فهمیدی؟ فهمیدم آره. حالا برو گورتو گم کن کسی نبینتت. آدمای محمود همه استانبول رو دارن میگردن. حالا که اینقدر به هدف نزدیک شدیم گیر نیفتیم وگرنه میکشمت. اینو تو کلت فرو کن. باشه باره فهمیدم. اون آدمی که تعریفشو میکنید میشناسم، عارف لنگ پیش میکرد. این عارف کجا میشه پیدا کرد؟ در واقع هر روز میاد اینجا ولی چند روزه نمیبینمش. راستشو میگی؟ والا ندیدمش آقا موسی. خونش کجاست؟ خونه نداره، توی اتاقای خالی میمونه. خیره، داری جایی میری؟ پادشاهو میخوام ببینم. قرار بود صدات نکنه. گفتی نمیخوای ببینیش. خودم میدونم آیپری، من خودم میخوام. وقتی صدات نکرده چرا داری میری؟ میرم چون باید برم، کار دارم همین.
باشه، عصبانی نشو، ساکت میشم، ولی سر از کارات در نمیارم. ببین، اگه چیزی هست که میخوای بگی گوش میکنم. خب؟ چیزی نیست شایپری. خیره کبوتر، منو صدا کردی؟ انبر آقا کارت دارم، باید پادشاهو ببینم. واقعا؟ صبر کن صداش کنم بیاد. سرورم! دیوونه شدی حتما، هر وقت دلت خواست نمیتونی پادشاهو ببینی. خیلی خوب، پس من خودم میرم. خیلی خوب، وایستا ببینم. خب بیا دنبالم. نانواها به سختی مشغول کارم سرورم. مردم امشب نون گرم رو به خونش رو میبرن به اذن خدا. خیلی عالیه، ولی کافی نیست. مسببین این کار باید هرچه زودتر پیدا بشن و سریعا مجازات بشن. در خصوص این موضوع هم اطلاعاتی کسب کردیم. اون کسی که آرت ها رو عمده از مردم خریده یکی از اعضای ینچری به اسم عارف لنگه. به قهوه خونه‌ای که تو کاراکوی میره و اتاقهای خالی که توش زندگی میکنه رفتیم، ولی یه مدتی گم و گور شده. پس ینیچریه. میدونستم ساکت نمیشنن، ولی فکر نمیکردم تا این اندازه رذلن که مردم اذیت کنن. مطمئنم که پشت این قضیه یه آدم خیلی مهمی هست که از ینیچری خیلی باهوش تره. باید این ما رو از لونش بکشیم بیرون. بیا تو. سرورم. یه آدم پیدا کن نامیک، کسی که ینیچری و مردم نمیشناسنش، تاجری که صاف و ساده است. اگه این آدم یه عروسی بزرگ بگیره و کیسه های آرد زیادی بخواد و در قبالش حاضر بشه طلای زیادی بده، این خائن از سوراخی که قایم شده نمیاد بیرون. مطمئنم که از سوراخش میاد بیرون. درسته؟ بیرون میاد سرورم. خیلی خوب، پس این کار رو انجام بده، جزئیاتش دست خودت باشه. تو چرا اومده بودی؟ خانم معلم درخواست ملاقات داشت، نتونستم مانع بشم. بگو بیاد. کبوتر، خدا میدونه به خاطر تو چه وضعی افتادم. برو تو، منتظرته. ممنونم مرقا. خانم معلم، چی شده؟ چرا اومدی؟ خیلی ناراحت میشدی پشت سرت غیبت کنن، نه؟ من تو اون موضوع متوجه لجبازیم شدم سرورم. واقعا؟ بله، وقتی من به خودم مطمئنم چه اهمیتی داره که کی چه فکر میکنه. اگر عذر منو بپذیرید به درس ها ادامه بدیم. مهم بخشیدن من نیست، ولی با این حساس بودنت کارمون خراب میکنی. حق با شماست، حدمو نگه نداشتم، ولی آنا خوبی؟ خوبم. یعنی چیزی که خواستم. آنا ظاهر، بفرمایید سرورم. سریع حکیمو صدا کن، زود اطاعت باش. میشه سرورم.
دخترو چطور میگذره درساتون با خانم معلم؟ تا امروز که نتونست ما رو قانع کنه، ولی امروز یه جور دیگه بود. تو بگو من بگم میگن دروغه. گلفدان چقدر زود تسلیم شدی. مگه هدفمون این نبود که از شرش خلاص شیم؟ خودت هم میدونی آنا معلم بدی نیست، باید یه فرصت بهش بدی. کسی که لیاقتشه باید فرصت داد. اون معلم هنوز جایگاهشو نفهمیده، اما من بهش میفهمونم کجاست. این چه حرفیه صالحه؟ دیگه از این حرف ازت نشنوم. به معلمت بی احترامی نکن. پادشاه خیلی براش ارزش قائله. ارزش قائله، اما همونطوری که پادشاه دیشب گفتن اگه تو کارش موفق نباشه باید بره. ظاهراً هم که موفق نیست. چی شد آشوب جان؟ تعجب کردی؟ فکر کردی یه کبوتر توی آن میتونه بیاد جای منو بگیره؟ اینو به خاطر بسپار، هم قلب سلطان و هم تخت سلطان تا ابد برای منی. تبش خیلی بالاست. داروهایی که دادم به اذن خدا تا فردا صبح میاره پایین. دلیلش چیه؟ معلومه که سرما خورده سرورم. خیلی خوب، تو میتونی بری بهجت مولا. آقا قاسم، آنا خانومو ببر اتاقش. حتما. صبر کن آقا قاسم، الان از جاش تکونش ندیم، بذاریم استراحت کنه. البته سرورم. اما سرورم میترسم به شما سرایت کنه. از کجا به این نتیجه رسیدی؟ ای کبوتر، فضای قصر برای پرنده‌ای مثل تو سنگین بود. به نظرت خوبه یا یکی دیگه بندازم؟ پادشاه کدومو دوست داره؟ به نظرم این گردنبند به این لباساتون خیلی میاد سلطانم. اون گردنبند زمرد که از مصر اومده، بیار ببینم. این صداها چیه؟ شنیدین که چی گفتم نه؟ شنیدیم جبر کارفا. چی شده جبری کالفا؟ خانم معلم بیهوش شده. برای چی بیهوش شده؟ حکیم گفت سرما خورده. تو اتاق پادشاه داره استراحت میکنه. تو اتاق پادشاه؟ اونجا قش کرده. منم گفتم ببریدش اتاقش، ولی پادشاه اجازه نداد. پادشاهمون خیلی مهربونن. بگذاریم، فردا صبح خوب میشن. به من خبر بده. البته سلطانم. اون زنو زیادی دست کم گرفتم. اون زن فردا باید از اینجا بره. شنیدید یا بازم بگم؟ ببینین چی شده. چی شده؟ آنا مریض شده، خیلی تب داشته، حکیمو صداش کردن. وای خوب شد. باید بفهمه با مادر افتادن یعنی چقدر چی. خائنی تو. چرا خائنم؟ همین دیروز کلی عرق ما رو ریخت، یادت رفته؟ از وقتی هم که اومده از پادشاه جدا نمیشه. یه هوشیار بود، حالا اینم اضافه شد.
هیچی هم که نشه، حتی اگه بتونیم از قصر بندازیمش بیرون که عالیه. خانم تو اتاق پادشاه قش کرد. تو اتاق پادشاه؟ پادشاه خودش بغلش کرده تو تختش خوابونده، داره ازش مراقبت میکنه. شما حساب چیو میکنین؟ پادشاه داره مراقبت میکنه؟ اسما، فکر نمی کردم بیای. اسما؟ منظورت سلطان اسما بود حتما. این فاصله برای چیه؟ چرا اینجوری رفتار میکنی؟ چطوری رفتار میکنم؟ فقط یادآوری کردم که چطوری باید خطابم کنی همین. بس کن این رفتار سرد و اسما. میدونم تو هم منو فراموش نکردی. اشتباه میکنی. اشتباه نمیکنم. از اینکه چشمات رو از من میدزدی و نمیدونی دستاتو کجا قایم کنی، میفهمم تو هم هنوز منو دوست داری. خیالاتی شدی نامیک پاشا. میدونم اون وقتا دلتو خیلی شکستم، ولی حاضرم اشتباهمو جبران کنم. موضوع رو با پادشاه مطرح میکنم. میخوام با تو ازدواج کنم. وای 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 وای، نامیک پاشا قصد ازدواج داره. آدم باورش نمیشه. میدونم باورت نمیشه، اما قصدم جدیه. پس قصد جدیه. حالا به این سوالم جواب بده نامیک. اگه پادشاه ازدواج ما رو قبول نکرد چی کار میکنی؟ تو روی پادشاه وای میسی؟ پادشاه احساس منو درک میکنه. یه سوال ساده کردم. تو این وضعیت پادشاه انتخاب میکنی یا منو؟ هیچ عوض نشدی، در حالی که من خیلی عوض شدم. اون اسمای ساده دیگه مرد. خیلی زود همه اینو میفهمن. سفیر دیمیتری، شما اینجا چی کار میکنید؟ منم همین سالو از شما دارم سلطانم. این موقع شب توی همچین جایی چی کار داری؟
التماس میکنم نه این کار نکن. خواهش میکنم لطفا این کار نکنین. بابا نکشین. بابامو نکشین. من نمیتونم. لطفا التماس میکنم. شما به چه حقی سوار عرابه من شدی؟ به چه جرأتی از من سوال و جواب میکنین؟ نگه دار عرابه رو. به نظرم اصلا نیازی به شلوغ کاری نیست. بالاخره هر دو هدفمون یکیه. شما دارین چی میگین؟ حالا که به خاطر تخت دارید بازی میکنید، ماهیتتون خیلی مهمه، اینطور نیست؟ به نظر من آقا خلید یه شریک خیلی خطرناکه برای اعتماد کردن. در نهایت اونی که الان به پادشاه خیانت میکنه فردا با شما چه کارهایی که نمیکنه. شما یه شریک مثل من لازم دارید. چه خیالات باطلی. همه از صداقت من به پادشاه خبر دارن. شما چی؟ سلطان، هر دومون میدونیم که هیچکی از این دیدار با خبر نمیشه. به شما وقت میدم که به حرفای من خوب فکر بکنید. بعدش دوباره میبینمتون. منتظر خبرتون هستم. میبینم که بلند شدی خانم معلم. بهترم جبریکاف. اینا واسه کی؟ معلومه که برای توه. پادشاه گفته چیزایی مقوی بخور. چه سفره‌ای. فقط شیر مرغ کمه. راست میگی، شیر مرغ یادمون رفت. عجله کن، اگه زنای حرم بدونن اینجا صبونه خوردی قیامت به پا میشه. خیلی گشنمه، نمیتونم عجله کنم. اگه یه بار حرفمو گوش کنی تعجب میکنم. فقط تو اتاق پادشاه صبونه نخورده بودی که اونم کامل شد. قوانین حرم سرازیر سایت نابود شده. آب بخور جبریکافا، برات خوبه. لازم نیست. هر جور راحتی. من باهات کاری ندارم. میتونی بری. خدا رو شکر که رفت. بالاخره مریضمون خوب شد. زیر سایتون سرورم. خدا رو شکر بهتری. بله بهترم، ولی خب شما رو هم اذیت کردم، ببخشید. مهم نیست. نه چیزی از من مخفی کردی؟ کی میخواد باباتو بکشه؟